بازداشت رضا ساقطی و نفر دوم فیلم غیر اخلاقی گیلان. رسانه رسمی قوه قضاییه از بازداشت هر دو نفر حاضر در یک فیلم غیر اخلاقی در پرونده گیلان خبر داده است. برخی رسانه ها نام رضا ساقطی، مدیر ارشاد سابق استان گیلان را به عنوان یکی از این دو فرد بازداشت شده بیان کردند. مدیر کل سابق ارشاد گیلان که تیر ماه امسال به دنبال انتشار فیلمی غیر اخلاقی از وی از سمت خود برکنار شد، چندی پیش انتشار یک فیلم در فضای مجازی حواشی بسیاری را به همراه داشت. پس از انتشار این فیلم غیر اخلاقی که از یک مقام مسئول و فرد دیگری به ثبت رسیده و منتشر شده بود، تحقیقات قضایی پرونده شروع شد. با تشکیل پرونده قضایی، دادگاه کیفری تهران مسئول رسیدگی به اتهامات انتصابی صورت گرفته شد. پس از تحقیقات جامع از سوی ضابط و مرجع قضایی و انجام رسیدگی‌های مفصل به لحاظ بررسی ابعاد مختلف پرونده، سرانجام امروز دادگاه کیفری تهران دستور بازداشت هر دو فرد حاضر در تصویر را صادر کرد. تیر ماه امسال بود که نام رضا ساقطی، مدیر کل سابق فرهنگ و ارشاد اسلامی استان گیلان، در شبکه‌های اجتماعی مطرح شد و ماجرای ویدیوی جنجالی او با یک پسر جوان که در فضای مجازی منتشر شده بود، واکنش‌های بسیاری را در پی داشت که در نهایت به برکناری او منجر شد. رضا ساقطی متولد 1357 در رشت، دانش آموخته مقطع کارشناسی ارشد در رشته مدیریت فرهنگی از دانشگاه آزاد اسلامی واحد علوم و تحقیقات تهران، عضو دائم انجمن علمی مدیریت فرهنگی و برنامه ریزی ایران و از فعالان فرهنگی و هنری استان گیلان است. جالب این که در حالی که او در کمتر از 2 سال از سمت خود برکنار شده است، بیش از 19 سال سابقه فعالیت در سمت‌های مختلف مرتبط با وزارت فرهنگ و ارشاد در استان گیلان را بر عهده داشته است. مهمترین سمت او ریاست اداره فرهنگ و ارشاد اسلامی شهرستان رشت به مدت 4 سال بوده است. او علاوه بر این سمت 6 سال به عنوان مشاور فرهنگی و هنری مدیر کل فرهنگ و ارشاد اسلامی گیلان نیز فعالیت کرده است. او بارها رویدادهای فرهنگی را در استان گیلان برگزار کرده. او دبیر بزرگداشت هفته کتاب در رشت در سال 1382 بوده است. در همین سال او مؤسس و سردبیر نشریه قلم کانونهای فرهنگی هنری مساجد استان گیلان نیز بوده است. دوستان عزیز، نظر شما چیه؟ لطفاً نظرات خودتون رو در کامنت به اشتراک بگذارید و حتماً لایک یادتون نره. ممنونم از نگاهتون.